تولید مثل نهاندانگان، زیستشناسی 11 گفتار اول فصل 8 تولید مثل غیر جنسی. قبل از اینکه مبحث تولید مثل رو شروع کنیم میخوام یکی از مهمترین تفاوت‌های گیاهان و جانوران رو براتون توضیح بدم. هم در گیاهان و هم در جانوران سلول‌های تمایز نیافته وجود داره که این سلول‌ها میتونن تقسیم میتوز انجام بدن و از تمایز سلول‌هایی که به وجود آوردن انواع بافت‌ها به وجود بیاد یا انواع سلول‌ها. در گیاهان به این سلول‌های مریستمی گفته میشه که منشأ همه بافت‌های گیاهی هست. در جانوران سلول‌های حاصل از تقسیم زیگوت این ویژگی رو داره. حالا مهمترین تفاوت اینجاست که در گیاهان سلول‌های مثل سلول‌های پارانشیم که به نسبت کلانشیم و اسکلرانشیم تمایز کمتری پیدا کردن میتونن برگردن به حالت مریستمی و دقیقاً مثل سلول‌های مریستم اولیه با تقسیماتشون بتونن انواع بافت‌ها رو به وجود بیارن. به این ویژگی تمایز زدایی گفته میشه که در گیاهان به صورت طبیعی انجام میشه. ممکنه شما تنه درخت‌هایی رو دیده باشید که کاملا بریده شده و بعد از کنارهای این تنه شاخه‌های جوان جدیدی به وجود اومده. این نشون دهنده همون تمایز زدایی هست. به خاطر همین میگن گیاهان رشد نامحدود دارن، ولی در جانوران این ویژگی وجود نداره. اگه میشد مثلا به فرض سلول پوست رو در جانوران تمایز زدایی کرد، بشه اندامی رو که از دست داده رو به وجود آورد، خیلی خوب میشد. شما میدونید که الان یه مشکلی که وجود داره، مثلا کسی که پیوند کلیه براش انجام میشه به خاطر اون ویژگی‌های سیستم ایمنی و مشابه نبودن ژنتیک فرد گیرنده و دهنده بدنش پس بزنه. ولی اگه بشه همون سلول اون فردی که بیمار هست رو تمایز زدایی کرد و بتونیم بافت‌های مختلف رو به وجود بیاریم، این مشکل از بین میره. خب انواع تولید مثل در نهاندانگان مثل جانوران تولید مثل غیر جنسی که در گیاهان بهش میگیم رویشی و تولید مثل جنسی. تولید مثل غیر جنسی در گیاهان هم نیاز به یک والد هست و با تقسیمات میتوزی زاده های جدیدی به وجود میاد که در مدت زمان کمتری به نسبت تولید مثل جنسی میشه یک گیاه رو تکثیر کرد. ولی در تولید مثل جنسی مثل جانوران به گامت نر و ماده نیاز هست. زاده ها مشابه والدین هستن، یکسان نیستن. تولید مثل جنسی توسط بذر یا دانه انجام میشه. ببینید مثلا فرض کنید شما تابستون زردآلو خوردید، زردآلو شیرین بوده، دوست داشتین، خواستید که اون رو زیاد کنید، اون دونه رو میکارید. اولا اون سال این دونه به خاطر مسائل خفتگی که در ویدیوهای بعدی بهتون میگم سبز نمیشه، باید پاییز و زمستون رو تو خاک بگذرونه و اگه شرایطش مساعد باشه سال بعد رشد میکنه، نهال به وجود میاره. حالا گیاهان مختلف فرق دارن، بعضی همون سال اول ممکنه گل و میوه بدن، بعضی سالهای بعد. به هر حال به فرض اینکه همون سالم گل و میوه بده، یک سال طول کشیده که شما بتونید از اون دانه‌ای که کاشتید محصول برداشت کنید و با توجه به جمعیت روزافزون انسان‌ها این نوع تکثیر به صرفه نیست. به خاطر همین کشاورزان سعی میکنن از روش‌های غیر جنسی که به وسیله اون میتونن سریعتر گیاه مورد نظرشون رو تکثیر کنن استفاده کنن. اندام‌های نهاندانگان رو به دو نوع رویشی و زایشی تقسیم میکنن. اندام‌های رویشی که مبحث این ویدیو هست شامل ساقه، برگ و ریشه هست. اندام زایشی گل هست که خود گل دارای بخش‌های پوششی و زایشی هست. و دوباره قبل از اینکه مبحث رو ادامه بدیم یه سوال بپرسم. شما اگه یه تیکه چوب رو مثلا در حال قدم زدن توی جنگل پیدا کنید، از کجا میتونید متوجه بشید که این چوب ریشه است یا ساقه؟ همونطور که سال دهم خوندیم در ساقه ما جوانه داریم که میتونه انتهایی باشه یا کناری باشه. جوانه چیه؟ جوانه تعدادی سلول مریستمی هست که توسط برگ‌هایی محافظت میشه.
از این جوانه ها اندام های جدید به وجود میاد، مثل برگ، مثل ساقه یا شاخه جدید. و اون قسمتی که برگ به شاخه و یا ساقه وصل هست رو بهش میگن گره، که در اون قسمت مریستم وجود داره. ولی ما این جوانه ها رو در ریشه نداریم. ریشه هم انشعاب داره، ریشه های فرعی به وجود میاره، ولی انشابات ریشه از تمایز زدایی پارانشیم هایی که داخل ریشه هست به وجود میاد. یعنی ما لایه ریشه زا داریم درون ریشه که اون لایه تمایز زدایی انجام میده، مریستمی میشه و بعد ریشه فرعی رو به وجود میاره. ولی در ساقه در محل جوانه ها مریستم وجود داره و اون مریستم هست که انشابات هوایی رو به وجود میاره. پس با دیدن گره کاملا میتونید شما تشخیص بدید که این قطعه‌ای که پیدا کردید ساقه هست یا ریشه. تو این اسلاید من یک ساقه زیرزمینی و 2 ریشه‌ای که ذخیره‌ای شدند رو نشون دادم. این ساقه زیرزمینی زنجفیل یا زنجبیل هست که یه ساقه زیرزمینیه و میبینید که ذخیره‌ای شده و این خطوطی که شما میبینید گره ها هستن و بینشون هم میان گره. ولی توی شلغم و توی هویج شما این گره و میان گره رو نمیتونید ببینید. انشابات ریشه ببینید اینجا کاملا توی شلغم مشخصه که منشأ درونی داره و از تمایز زدایی بافت‌های درون ریشه به وجود اومده، ولی در ساقه زیرزمینی به راحتی گره ها قابل تشخیص هست. خب بریم سراغ مبحثمون که تکثیر با بخش‌های رویشی هست. توی کتابتون اول گیاه آلبالو رو مثال زده، گفته که گیاه آلبالو رو میشه با ریشه هاش تکثیر کرد و گفته در روی ریشه ها جوانه هایی به وجود می آید. منظورش همون تمایز زدایی پارانشیم موجود در پوست هست که برمیگرده به حالت مریستمی و حالا این مریستم میتونه ریشه و یک پایه جدید به وجود بیاره. خب حالا شما اگه باغ آلبالو رو داشته باشید این گیاهای اطراف رو زیاد نبینید، چون کشاورزا وقتی که این یکم جون گرفت اونو از گیاه اصلی جدا میکنن و میبرن یه جای دیگه میکارن تا این گیاه اصلی از منابع اون قسمت نور، آب و خاک به تنهایی استفاده کنه و بتونه محصولاتی با کیفیت بیشتری تولید کنه و اون زاده ها رو از کنارش معمولاً بر میدارن. پس اینجا بدون اینکه کشاورز بیاد صبر کنه سال بعد مثلا 100 تا دونه دیگه بکاره که 100 تا درخت آلبالوی دیگه به دست بیاره، با جدا کردن این پایه های جدید میتونه به راحتی گیاهش رو تکثیر کنه. و البته در ویدیوهای بعدی هم بهتون میگم که کاشتن دانه به این سادگی ها نیست، یعنی اینطوری هم نیست که هر دانه کاشته بشه میشه ازش پایه جدیدی به وجود آورد. پس از لحاظ سهولت در تکثیر رویشی امتیاز بیشتری نسبت به تولید مثل جنسی داره. یکی دیگه از اندام هایی که میشه باهاش گیاه رو تکثیر کرد برگ هست. بعضی از گیاهان رو میتونیم برگ هاشون رو بذاریم تو خاک، از انتهای برگ ریشه هایی به وجود میاد که اون ریشه میتونه کم کم یه پایه جدیدی به وجود بیاره. مثال روشنش هم بنفشه آفریقایی هست. ببینید اینا بنفشه آفریقاییه که با فرو کردن برگ‌هاش توی خاک ریشه به وجود میاد و بعد این قسمتی که میبینید گیاه جدید هست. یا گیاه قاشقی هم همینطور، شما برگ‌هاش رو توی خاک فرو کنید به راحتی میتونید از یه گلدون تعداد زیادی گیاه قاشقی به دست بیارید. یا تکثیر با ساقه که بهش قلمه میگن. ببینید خیلی پیش اومده مثلا جایی رفتید یه گلدون داشتن خوشتون اومده، یه تیکه از ساقه‌ش رو گرفتید آوردید تو آب گذاشتید، از محل جوانه ها ریشه هایی میزنه بیرون و بعد میتونید این قسمت رو به گلدون منتقل کنید و به راحتی شما صاحب یک گلدون جدید شدید. و پیوند زدن یکی از راههاییه که به وسیله اون میتونید یکی از عیب هایی که
درختتون داره رو برطرف کنید. مثلا همون آلبالو رو دارید که رشدش خوبه، نسبت به آفت مقاوم هست و تنها ایرادی که داره پس کنید که آلبالوهاش ریزن و شما میخواین این ایرادش رو برطرف کنید. اگه شما یه دونه دیگه بکارید معلوم نیست که این گیاهی که از این دونه به وجود اومده هم نسبت به آفات یا نسبت به اون شرایط محیط مقاوم باشه. پس بهتر همین گیاه رو اصلاح کنید. میایید یک آلبالویی که میوه های درشتری داره پیوند بزنید، به این صورت که یک جوانه از اون آلبالویی که درشتره رو میگیرید، پوست گیاهی که میخواید اصلاح کنید رو میشکافید، این جوانه رو اونجا قرار میدید و بعد میبندینش. کم کم این جوانه تقسیم میشه، سلولهاش رشد میکنه و آوندهاش تشکیل میشه. آوندهاش با آوند پایه ارتباط برقرار میکنه و تبدیل میشه به یه شاخه بزرگ که الان شده شاخه‌ای از درخت پایه و با هم یک گیاه مستقل رو تشکیل دادن و ویژگی‌های این شاخه جدید روی گیاه پایه اثر میذاره. این جوانه‌ای که شما گرفتید رو بهش پیوندک و اون گیاهی که میخواید اصلاح کنید پایه میگن. البته پیوند زدن به این آسونی نیست. پیوند زدن بهتره در مورد گیاهانی انجام بشه که از لحاظ خویشاوندی به هم نزدیک باشن. مثلا آلبالو و گیلاس رو میشه به هم پیوند زد چون خیلی به هم نزدیکن، یا مرکبات رو میشه این کارو کرد. ولی شما یه سیب رو نمیتونید با آلبالو پیوند بزنید چون از لحاظ خویشاوندی خیلی از هم دور هستن. روش بعد خوابانیدن هست. این روش در گیاهانی بیشتر استفاده میشه که شاخه یا ساقش انعطاف داره و وقتی شما اینطوری خم میکنید تا توی گلدون دیگه بذارید یا بذارید تو خاک و روش خاک بریزید که از محل گره ریشه به وجود بیاد نشکنه، از محل گره ریشه و پایه جدید به وجود میاد که متصل بمونه به گیاه مادر، یا میتونید جدا کنید و به قسمت دیگه اون رو منتقل کنید. خب در بعضی از گیاهان قسمت‌هایی به وجود میاد که اساساً برای اینه که بتونیم با کمک اونها تکثیر کنیم اون گیاهو که بهشون میگن ساقه‌های تخصص یافته. پس این ساقه‌های تخصص یافته یه امتیاز برای بعضی از گیاهان که به راحتی میتونیم اونها رو با این روش زیاد کنیم. یکی از این ساقه‌ها زمین ساقه یا ریزوم هست که مثلا توی زنجفیل ما میتونیم اون ساقه های زیرزمینی رو توی خاک قرار بدیم، از محل گره ها به راحتی ریشه و پایه های جدید به وجود میاد. بعد میتونیم هر کدوم از این پایه ها رو جدا کنیم و در قسمت های مختلف بکاریم و به همین راحتی به پراکنش این گیاه هم کمک کنیم. پس زمین ساقه یه ساقه زیرزمینی، موادی توش ذخیره میشه به صورت افقی زیر خاک رشد میکنه، جوانه داره چون ذاتاً ساقه است و میشه به صورت طبیعی برای تکثیر رویشی ازش استفاده کرد. یعنی اونایی که زنجفیل میکارن هر سال نیازی نیست بذر بکارن، این زمین ساقه ها تو خاک میمونه، سال بعد خودشون شروع میکنن به ایجاد پایه های جدید. حالا این تصویر کتابتون رو نشون داده که از گره انتهایی یه پایه به وجود اومده. تو این زنجفیل هم میبینید که از قسمت‌های مختلفش تونسته یک پایه به وجود بیاد. یکی دیگه از ساقه های تخصص یافته قده هست. قده ها هم ساقه های زیرزمینی هستن که موادی رو ذخیره میکنن. ریزوم هم همین بود یا زمین ساقه، ولی اون افقی رشد میکرد. این ویژگی در مورد قده وجود نداره. از مشهورترین قده هایی که شما میشناسید قده سیب زمینی هست. من اینجا گیاه سیب زمینی رو براتون آوردم. سیب زمینی که ما میخوریم ساقه زیرزمینی گیاه هست. این گیاه ساقه هوایی هم داره که برگ، گل و میوه روش تشکیل میشه. گلهاشو میبینید که گلهای خیلی قشنگی داره. این گلها تبدیل به میوه میشه. میوهشو اینجا میبینید خیلی شبیه میوه گوجه فرنگی هست و اگه کسی بخواد سیب زمینی رو به صورت جنسی تکثیر کنه باید این بذرها یا این دونه هاشو بکاره. مثلا کشاورز از کیفیت این سیب زمینی راضی نیست، میخواد که تفاوت داشته باشه.
اگه بخواد از غده استفاده کنه همه اون پایه هایی که با این غده به وجود میاد مثل هم هستن. حالا برای اینکه اینو تغییر بده باید صبر کنه که این سیب زمینی گل بده، گلاش تبدیل بشن به میوه و دانه هایی که توی میوه تشکیل میشن رو برای کاشتن استفاده کنه تا پایه های جدیدی با ویژگی های دیگه‌ای به وجود بیاد. ساقه زیرزمینی بعدی پیاز هست. همتون پیاز رو دیدین که ساقه زیرزمینی داره، برگ‌های زیرزمینی داره که برگ‌های زیرزمینیش ذخیره‌ای ان و ما به عنوان خوراکی ازشون استفاده می‌کنیم. تو این تصویر می‌بینید یه ساقه فشرده شده داره که از این ساقه ریشه‌هایی به وجود اومده. در بالای ساقه مریستم وجود داره یا جوانه وجود داره که در فصل مساعد این جوانه شروع میکنه به رشد و ساقه هوایی رو به وجود میاره و این ساقه هوایی به موقع گل میده که گلهای پیاز رو شما در بهار مخصوصا خیلی میتونید ببینید. پس پیاز هم ساقه زیرزمینی داره هم ساقه هوایی داره. اگه ما بخوایم پیاز رو با تولد مثل جنسی تکثیر کنیم باید صبر کنیم که گلهاش میوه و دونه بدن، اون دونه ها رو بکاریم، وگرنه در کنار این پیاز مادر پیازهای کوچیکی به وجود میاد که میشه از اونها برای تکثیر استفاده کرد. ساقه تخصص یافته بعدی ساقه رونده هست که مشابه خوابانیدنه، ولی تو خوابانیدن انسان به صورت مصنوعی این کار انجام میده، ولی در گیاهانی مثل توت فرنگی خود این ساقه ها به صورت افقی روی زمین رشد میکنن و هر جا که روی زمین مناسب باشه، شرایط مساعد باشه، از محل گره ها ریشه هایی و پایه جدید به وجود میاد. حالا میتونیم بذاریم که توی زمین بمونه یا پایه جدید رو از مادرش جدا کنیم و ببریم جای دیگه بکاریم. به همین راحتی میشه توت فرنگی رو تکثیر کرد. پس یادتون باشه فرقش با خوابانیدن اینه که در خوابانیدن ما خودمون میایم گیاهانی که ساقه‌شون به صورت عمودی رشد کرده ولی اونقدر انعطاف داره که بتونیم بخوابونیمش روی زمین، اون میشه روش خوابانیدن. ولی در توت فرنگی این کار به صورت طبیعی انجام میشه. خود ساقه ها به صورت افقی روی زمین رشد میکنن و در جاهایی که خاک از نظر رطوبت و بقیه مسائل مساعد باشه از محل گره ها ریشه و یک پایه جدید به وجود میاد. و در نهایت میرسیم به فناوری کشت بافت که در مورد گیاهانی انجام میشه که به این راحتی تکثیر رویشی ندارن. همه گیاهان رو نمیشه با روش غیر جنسی تکثیر کرد. مثلا گیاهی دارید که از هر نظر ویژگی های مطلوبی داره و راه دیگه هم برای تکثیر رویشی براش وجود نداره. در این صورت میتونیم از این روش استفاده کنیم. در این روش که روش جدیدی هست میان بافت پارانشیم رو از یک گیاه جدا میکنن و با استفاده از مواد شیمیایی تمایز زدایی انجام میدن. این پارانشیم رو برمیگردونن به حالت مریستم و این مریستم تقسیم میشه و یه توده مریستم به اسم کال یا کالوس به وجود میاره و حالا این کالوس میتونه یک پایه جدید به وجود بیاره بستگی به هدف محققی که این توده کالوس رو به وجود آورده، یا یک گیاه کامل یا برگ به تنهایی یا ساقه به تنهایی و هر هدفی که خواسته میتونه این توده مریستمی رو وادار به تمایز کنه. پس میتونیم نتیجه بگیریم که همه گیاهان قادر به تقسیم رویشی نیستن، یا گیاهانی داریم که دونه هاشون به راحتی کاشته نمیشه، شرایط خیلی خاصی میخواد. یا مثلا ما یه گیاهی داریم که توی منطقه ما دونش کاشته نمیشه ولی میخوایم روش تحقیق کنیم و به این گیاه نیاز داریم. میتونیم با کشت بافت که در محل کاملا استریل باید انجام بشه. در کشت بافت ما همه مواد غذایی رو برای اون بافتی که میخوایم روش کار کنیم مهیا میکنیم. این مواد غذایی میتونه یه محیط
کشت کامل برای باکتری ها و قارچ هایی که هاک هاشون اطراف هست باشه. یعنی اگه استریل کار نشه کافیه یه هاگی از یه باکتری یا یه قارچ بیفته در محیط کشت و اون موقع این توده پالوسمون بیمار میشه و دیگه قابل استفاده نیست. پس در یک محیط استریل یک سلول تمایز یافته گیاهی رو به صورت مصنوعی تمایز زدایی میکنن تا یه توده مریستمی به وجود بیاد. حالا این توده مریستمی میتونه بخش‌های مورد نظر رو برای ما به وجود بیاره. امیدوارم که از این مبحث استفاده کرده باشید. میتونید برای استفاده از ویدیوهایی که در آینده توی کانال میذارم عضو کانال بشید و با کلیک اون دکمه زنگ هم در صورت بارگذاری ویدیوی جدید بهتون اطلاع داده میشه. ممنونم.